تا اسم مهمونی میاد ما ایرانی ها یاد چی میافتیم؟ زرش پلو با مرغ، مگه نه؟ حالا من یه پله‌ام بالاتر رفتم، هر وقت برم رستوران همین غذا رو سفارش میدم، بس که خوشمزه است. من اینجوری درستش میکنم: فلفل، زردچوبه، نمک، مرغامو به اینا آغشته میکنم، توی مخلوط کره و روغن سرخ میکنم، درشم ببندیم وگرنه گازتون به فنا میره. این سبزیجاتو میریزم تو میکسر، خوب میکسشون میکنم. مرغا رو که از تو روغن در آوردم، توی همون تابه توی همون روغن سبزیجاتو میریزم، میذارم یکم سبک شه، ذره آبش کشیده شه. ربو میریزم، یادتون نره که باید رب حسابی سرخ بشه. ادویه ها، آب. از همین الان یه سس غلیظ و خوش رنگ داریم. مرغا رو بچینین برن که بپزن. قبل پختن آب لیمو ترش تازه فراموش نشه. یه تیکه چوب دارچین، یه تیکه زنجبیل تازه هم بذارین. اگه تازه‌شو نداشتین پودرشو بریزین، پودرشو نداشتین دیگه برین سر کوچه بخرین چون لازمه. این طرف یه تدیگه مشتی درست کنیم، کنجدار رو بریزین، نوناتون رو بچینین، برنج رو بریزین و بره که دم بکشه. این طرف مرغامون پخته دیگه، اواخر پخت زعفرون رو میریزیم، خسیس بازی هم در نمیاریم. چند تا دیگه کره میچینیم روش، ملات زرشک رو درست کنیم. زرشکی که از قبل خیس کردین، خلال پسته و بادومی که تو گلاب خیس کردین، زعفرون، اینا رو بریزین تو کمی روغن. شکر هم بسته به ذائقه خودتون اضافه کنین، شعله‌ش رو زیاد کنین که این گلابه تبخیر بشه، زرشک نسوزه ها. حالا ببین چی شد. این برنج خوشاب و رنگ، این مرغ، این سسه که انقدر خوشمزه است من میتونم با برنج بدون مرغ به عنوان یه غذا بخورمش. مخلفاتم بچینیم. به به، این تدیگه وای. اینو بزنید تو این سس خوشمزه زعفرونی و کیف دنیا رو ببرید. زندگی یعنی این. امیدوارم شما هم درست کنین، نوش جان کنین، مثل من لذتشو ببرین. آقا تموم شد. هیچ غذای مازنی نیست که بتونه با اکبر جوجه رقابت کنه. اگه نظر شما هم همینه بریم که درستش کنیم. به جوجه های نهایت 1 کیلویی نیاز داریم که وسط نصفش کردیم. بعد با مخلوط زردچوبه، فلفل سیاه و نمک مزه دارش میکنیم. اینطوری که ادویه ها رو بریزین روش رو حسابی دو طرفش رو ماساژ بدیم. حالا توی تابه با دست و دلبازی روغن میریزیم. اصلا نگران چربی خونتون نباشین، قراره غذای خیلی خوشمزه بخوریم. جوجه ها رو داخل روغن سرخ کنین، هر دو طرفش رو. شعله نسبتا زیاد باشه که برشته بشه. درم ببندین که خدا نکرده روغن نپاشه روتونا. حالا نوبت یه قالب کره است. بله، کره میریزیم توی اون همه روغن، به خاطر اینکه اصل رسیپی اکبر جوجه اینه که جوجه ها توی مخلوط روغن و کره بپزن. من یه شیطنت کردم، تو رسیپی دست بردم، یکم زعفرونم ریختم. خوب از نتیجهش خیلی راضیم. حالا درشو ببندین، بذارین توی این مخلوط جوجه بپزه. 1-2 بارم برش گردونین که دو طرفش حسابی برشته بشه. نهایت 40 دقیقه کافیه که جوجه با این وزن بپزه، بافتش پنبه‌ای بشه. کنار کته خوش عطر شمالی و رب انار ملس نوش جان کنین و به به کیفشو ببرین. به جوجه های کوچیک که حد اکثر 1 کیلو هستن نیاز داریم. اونا رو تهیه کنین، اوسط نصف کنین. به جوجه های اکبر جوجه معروفن. با نمک، فلفل سیاه و زعفرون اونا رو مزه دار کنین. این مواد رو روی مرغ ماساژ بدین و چند ساعت بذارین داخل یخچال که مزه دار بشن. مرغا رو که از یخچال در آوردین داخل ترکیب کره، روغن مایه و 1 استکان آب قرار بدین که داخل اون آب بپزن. بعد از اینکه آب تبخیر شد و کشیده شد داخل روغن سرخ بشن. اگه جوجه ها تازه باشن و وزنشونم همون 1 کیلویی که گفتم یا کمتر باشه، با همین 1 استکان آب بعد 1 ساعت، نهایتا 1 ساعت و نیم حسابی میپزن.
وقتی که آب و روغن به جوش اومد درشو بذارین که پخته بشه. فقط حواستون باشه که یکی دو بار اینا رو جابجا کنین که هر دو طرف به صورت یکسان بپزن و سرخ بشن. تو همین مرحله هم که سرخ شده و پخته حسابی خوشمزه است. حالا جوجه ها رو از داخل روغن خارج کنین. به همون روغن پیاز داغ، دونه انار که بهتر انار ترش محلی باشه که دیگه غذاتون فوق العاده میشه، رب انار و رب گوجه اضافه کنین و دوباره جوجه های پخته شده رو برگردونین تو این ترکیب و بهش آب انار که اگه نداشتین میتونین آب جوش هم بریزین اضافه کنین. بذارین در حد 1 رو 20 دقیقه دونه های انار نرم بشن، سس غلیظ بشه و دیگه غذا آماده است. نگم براتون از خوشمزدگی این ترکیب انار. حتما درست کنین، نوش جان کنین، مطمئنم که خوشتون میاد. نمک و فلفلش هم در آخر خودتون اندازه کنید. بریم با هم یه مرغ خوشمزه درست کنیم که میدونم طبخ درستش دغدغه خیلی است. تیکای مرغ هرچی که دوست دارین از قبل بذارین یخش باز بشه و بذارینش داخل آب. این کف روشو وقتی به جوش اومد همه رو خارج کنین. این بوی بد مرغ به خاطر همین کفه. بعد اینکه کف رو گرفتین پیاز و چوب دارچین اضافه کنید و بذارین که بپزه. برای سس این خوراک پیاز، فلفل دلمه‌ای، هویج و سیر رو کامل خیلی ریز خرد کنین که با دستگاه بهتره. اگه سیر رو دوست ندارین حذفش کنین، ولی به نظر من که بمونه خیلی خوشمزه تر. اینا رو بذارین رو حرارت. آبش که یکمی کشیده شد رو زردچوبه، فلفل سیاه، آویشن، نمک. اگه سیر رو حذف کردین از پودر سیر استفاده کنین که یکمی عطر و بوش ملایم تره. پودر زنجبیل که مرغ خیلی خوشمزه میکنه و دیگه زعفرون که هرچی بیشتر باشه بهتر. اینا رو بریزین و هم بزنید که عطر ادویه ها خارج بشه، خامی ربم گرفته بشه. من یه کمی هم کره زدم که طعمش رو خیلی دوست دارم. مرغ که حدود 40 دقیقه گذاشتین پخت، خارج کنین، دو طرفش رو قشنگ سرخ کنین که اینطوری برشته بشه. میتونین توی روغنتون هم یک کمی زعفرون بزنین که دیگه خیلی درجه 1 میشه مرغتون. مرغ که سرخ شد اون سس سبزیجاتی رو بهش اضافه کنین. آبی که مرغ توش پخت و کفش رو گرفتیم از صافی رد بکنین و بریزین روی مرغا. بذارید اینا با هم دیگه بجوشه، سس غلیظ بشه و جا بیفته. به همین راحتی مرغ خوشمزه داریم.